سیاوش طهمورث بازیگر کشورمان که چندی پیش در برنامه دوره همی مهران مدیری حضور پیدا کرده بود در مورد نحوه آشناییش با همسرش گفت ما سه تا دوست بودیم که با هم هم کلاس بودیم. دوست سوم ما یک خانمی رو معرفی کرد که دوست دوم ما او را دید و پسندید و ازدواج کردند. ما تو مراسم عروسی دوست دوممون شرکت کردیم و همونجا خواهر خانم دوست دومم را دیدم و پسندیدم و ازدواج کردیم. سیاوش طهمورث نیا متولد سوم اسفند ماه سال 1325 در تهران بازیگر است. فارغ التحصیل رشته تئاتر از دانشکده هنرهای دراماتیک است. دو برادر و دو خواهر دارد و خودش فرزند آخر خانواده است. از آن بچه تهرانی های خوشخور و خوش اخلاق که بازی در قالب نقش های با ابهت و گاه خشن، روحیه مهربان، لطیف و طناز او را از ما مخفی نگه داشته است. بازیگر نقش مقتدر و با جذبه داروغه سریال گورکا که در کارنامه‌اش بسیاری نقش ها از جمله بازی در مجموعه های تلویزیونی آینه در پناه تو شلیک نهایی وکلای جوان به سوی افتخار آبی مثل دریا و فکر پلید دیده می شود یکی از سردمداران ایفای نقش های ضد قهرمان است. او به واسطه یه سالها سابقه بازیگری روی صحنه تئاتر و شناخت کامل از ابزار بازیگری به خوبی از صدای خاص و میمیک چهرهش در ایفای نقش‌های خاکستری سود برده، طوری که به قول خودش گاهی با ایفای برخی نقش‌ها با اعصاب و روان مخاطبش بازی کرده است. حتما حضور او در نقش عمو در سریال زیر تیغ محمد رضا هنرمند را به خاطر دارید. او همه ی ویژگی های یک ضد قهرمان را در بازیش داشت. سیاوش طهمورث در سال 1352 ازدواج کرده و متأهل است. او دارای دو فرزند، یک پسر و یک دختر و دو نوه پسری است. به همسرش میگوید که خیلی دوستش دارد و بعد از این همه سال زندگی مشترک از او قدردانی مینماید. از اینکه قربون صدقه الکی نمی رود می گوید و اینکه چرا مردم ما به دروغ و با تظاهر برای همپایی تلفن و یا حضوری از کلمات عشقم، نفسم و عمرم استفاده می کنند. بعضی وقتها بهتر از عشق در عمل باشد تا اینکه به دروغ بیان شود. عشق حرمت دارد و باید واقعی و صحیح قلب و با خلوص نیت باشد تا بدین صورت ابراز شود. به گفته او از آنجایی که خواهران و برادرانش بسیار از او بزرگتر بودند، همبازی نداشت و از کودکی به دلیل زیاد بودن فیلم هندی در ایران و بلیت 6 ریالی سینما با دو دوست خود مدام به سینما می رفت، در حدی که فیلم آقای 420 با بازی راج کاپور را بارها و بارها دیده بود. سیاوش طهمورث در 7 سالگی پدر خود را از دست داد و یا 13 سالگی برای امرار معاش مجبور به کار کردن شد و به همین دلیل به صورت شبانه درس خواند. در 17 سالگی به حرفه بازیگری وارد شد و در آن مدت به دلیل شرایط مالی بسیار بد گاهی برادر بزرگترش به او کمک مالی می کرد. بازیگری و کارگردانی در سریال همشهری در سال 1361 از اولین تجربه های او در قاب تلویزیون بود. با فیلم آن سفر کرده نیز در سال 1363 وارد سینما شد. سریال گرگ در سال 1365 و سریال زیر تیغ در سال 1385 از به یاد ماندنی ترین بازی های وی می باشد. سیاوش طهمورث متولد محله امیریه و به قولی بچه تهران است. از آن بچه تهران های خوشقول و خوش اخلاق که بازی در قالب نقش های با ابهت و گاه خشن، روحیه مهربان، لطیف و طناز او را از ما مخفی نگه داشته است. سیاوش طهمورث میگوید من کسی نیستم که بخواهند با من عکس بگیرند و به دیگران نشان بدهند. من هم مثل آنها هستم. این عکس گرفتن ها یکی دوتا هم نیست. در زاویه و موقعیت های گوناگون دوست دارن عکس سلفی بگیرند. به دلیل لطفی که آنها دارند و مسئولیتی که من احساس میکنم نمیتوانم به آنها نبگویم. این باعث می شود خلوت اتاق خودم را به حضور در بوستان و سینما و اماکن عمومی ترجیح بدهم.
سیاوش طهمورث به موازات تلویزیون در تئاتر هم فعالیت کرده و نمایش‌های متعددی را روی صحنه برده که از تازه‌ترین آنها میتوان به عاشق خوشون، معرکه در معرکه و سوگ سیاوش اشاره کرد. دوبله کارگردانی و نویسندگی از دیگر فعالیت‌های این هنرمند است. سیاوش طهمورث در پاسخ به این سوال که چه تفاوتی میان بازیگر و هنرپیشه قائل است گفت: حرفه هنرپیشه این است که فقط بیاید جلوی دوربین یا روی صحنه، اما بازیگر تعهد و نسبت به کارش عشق دارد. به عرصه هنر عشق می‌ورزد و هنر را حرفه و شغل نمی‌بیند. ممکن است زندگیش از این راه بگذرد، اما نگاه او شغل و حرفه نیست. او در عرصه هنر زندگی می‌کند، انسانیت را می‌بیند، چون عشق به عالم هستی را می‌بیند. عشق به انسانیت دارد، عشق به جامعه، عشق به مردم کشورش، عشق به اطرافیانش و دلسوز است. به همین دلیل خودش را متعهد می‌داند، ولی یک هنرپیشه متعهد نیست. متعهد نیست چون عاشق نیست و این کار فقط شغل اوست. او فقط این کار را انجام می‌دهد. بازیگر سریال شرم درباره جدی بودنش اظهار کرد: من همه چیز را به طور مطلق جدی میگیرم، به همین دلیل جدی نمود میکنم، اما آدم بد اخلاقی نیستم. طهمورث در خصوص تغییر در نوع بازیگری عنوان کرد: بازیگری نسبت به گذشته در جهان تغییر کرده است. وی درباره استعداد در بازیگری بیان کرد: بهترین بازیگر از نظر من آلپاچینو است. در میان بازیگران خودمان با استعداد زیاد داریم، اما متاسفانه به خاطر عشق به استعدادشان نمی پردازند. اکثر آنها به دنبال شهرت یا پول هستند. می توانم بگویم 98% بازیگران ما با استعداد هستند، اما راهشان را اشتباه می روند. طهمورث اظهار کرد: بازیگری که استعداد دارد و خوب است، اما به عنوان کالا روی صحنه تئاتر می آید، اتفاق بدی را رقم می زند. به عبارتی تماشاگران فقط می آیند که او را ببینند، نه نمایش را، و این خیلی اتفاق بدی است و جای تأسف دارد. سیاوش طهمورث در 3 سالگی یکی از خواهرانش را به خاطر بیماری دیفتری از دست داد، تا اینکه در 7 سالگی هم پدرش فوت کرد که از آن به عنوان خاطرات تلخ یاد می کند. او در سال 1354 نمایش نامه نویسی را شروع کرد، سپس با نمایش آتش در عمق سرما وارد عرصه کارگردانی شد. وی در سال 1364 با سریال آینه چهره‌اش شناخته تر شد، تا اینکه 1 سال بعد با سریال گرگ‌ها به کارگردانی داوود میرباقری به شهرت رسید. سیاوش طهمورث گفت: پیشنهادهایی که به من می شود اغلب قابل قبول نیستند، و دوم اینکه مبالغ قرارداد هم واقعا کم است و حتی قابل گفتن نیست، اما پیشنهادهایی هم دارم که قبول می کنم، اما قبل از تولید فیلم اسم مرا حذف می کنند. وی گفت: من از آنجا که آدم قانعی هستم که با نان و پنیر هم می سازم، بنابراین احتیاجی ندارم و هرگز هنرم را نمی فروشم و حرفم را هم پنهان نمی کنم.